خیلی از ما به گذشته نگاه میکنیم، به امروز هم نگاه میکنیم و دوست داریم یه پیش بینی داشته باشیم، یه ایده‌ای داشته باشیم از اینکه آینده چه شکلیه. 20 سال دیگه، 30 سال دیگه روند تکنولوژی به کجا داره میره. این نه تنها کار سرگرم کننده‌ایه، بلکه همونطور که توی ویدیو توضیح میدم کار بسیار مهم و لازمی هم هست. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاسه. توی این ویدیو میخوام درباره چند تا از روندهای آینده نزدیک صحبت کنیم به نقل از آقای کوین کلی. اولش تکلیف رو روشن کنیم که چرا خوبه و لازمه که حواسمون به آینده باشه. گفتیم فقط برای سرگرمی نیست، خیلی سرگرم کننده است. توی فیلم، توی کتاب، توی بحث همینطوری دوستانه خیلی سرگرم کننده است درباره آینده، مثلا ایده پردازی و حرف و اینا. ولی مسئله فراتر از این حرفاست. مسئله اینه که ما داریم سرمایه‌گذاری می‌کنیم رو آینده. وقتی سهام یه شرکتی رو می‌خری، خب مشخصاً داری سرمایه‌گذاری می‌کنی، داری شرط می‌بندی که این شرکت در آینده وضع خوبی خواهد داشت یا وضعش از اینکه پولت تو بانک گذاشته باشی بهتره. داری روی آینده شرط می‌بندی دیگه. فقط همین مال کسایی که سهام می‌خرن نیست. شما همین الان که داری زبان برنامه‌نویسی پایتون یاد می‌گیری، داری سرمایه‌گذاری می‌کنی روش. داری وقتت رو روش می‌گذاری، عمرت رو، یه هزینه‌ای رو، فرصتی رو که می‌تونستی باهاش بری چیز دیگه یاد بگیری داری میدی به این و تصورت حتما اینه که این 1 سال دیگه، 3 سال دیگه، 5 سال دیگه، 10 سال دیگه بهت جوابی میده دیگه. خیلی از تصمیمای ما اینطوری ان، چه برای خودمون چه برای دیگران. اگر به کسی مشورت میدیم، بچه‌ای داریم، برادر کوچیکی داریم، خواهر کوچیکی داریم، خواهرزاده‌ای داریم، بهش داریم میگیم که به نظر من مثلا خوندن این رشته، یاد گرفتن این ساز، رفتن به این مدرسه، تمرین کردن این ورزش برای تو خوبه، داریم بهش مشاوره سرمایه‌گذاری میدیم. داریم میگیم تو خوبه که وقتت رو، عمرت رو روی این سرمایه‌گذاری کنی، امکاناتت رو روی این سرمایه‌گذاری کنی. در واقع وقتی این کارا رو داریم میکنیم، یک دیدی از آینده داریم. حالا توی این ویدیو ما فقط درباره تکنولوژی داریم حرف میزنیم، ولی حرف یه خورده کلی‌تره. ما یه دیدی از آینده باید داشته باشیم، باید به این موضوع فکر کنیم. یکی از کسایی که به این موضوع فکر میکنه و خوبم فکر میکنه آقای کوین کلیه. توی کتاب آینده نزدیک کاری که کوین کلی میکنه، میاد میگه که من 12 تا روند رو پیش بینی میکنم که اینا روندهای ناگزیر هستن. تکنولوژی داره به این سمت میره. توضیح هم میده که چرا اینطوری فکر میکنه، مثال هم میزنه و بعد شما میتونی اونا رو بگیری، بهشون فکر کنی، ببینی که خب کدوم اصلا توی دنیایی هست که شما باهاش ارتباط داری، کدوم نیست. هیچی اگه نباشه، کمکی بهت نکنه برای انتخاب رشته، انتخاب مهارت، اینا حداقل یه محتوایی بهت میده که بتونی بهش فکر کنی دیگه. با فکر کردن بهش خودت رو، سطح تو یه مقدار بیاری بالا، سطح صحبت کردنت با دیگران هم یه مقدار بیاری بالا. توی پادکست بی پلاس ما درباره این روندهایی که آقای کوین کلی میگه صحبت کردیم توی اپیزود آینده نزدیک. توی این کانال هم از کوین کلی صحبت کردیم، بعداً هم صحبت خواهیم کرد. اگر که موضوع براتون جالبه و این موضوع روندهای آینده هم براتون جالبه، سابسکرایب کنید که ویدیوهای دیگر رو هم از دست ندید. کلا هم آدم خوشفکریه، یعنی حالا بجز این آینده پژوهی و فکرای اینطوری که داره، خیلی آدم خوشفکریه و از آدمای جذابی که من دنبالش میکنم. چند تا لینک توی توضیحات میگذاریم که اون کانالا رو، اون جاها رو فالو کنید و یه خورده حواستون به آقای کوین کلی هم باشه. اما روندایی که کوین کلی میگه چیه؟ اولا نکتهش اینه که داره روند رو میگه و چیزهایی رو هم میگه که میگه اینا ناگزیرن، میگه اینا اینویتیبل هستن. یعنی چی؟ یعنی مثلا میگه که آیفون اینویتیبل نیست، آیفون ناگزیر نیست، یه تکنولوژی جدید هست، ولی من تو پیش بینیم نمیخوام پیش بینی کنم که مثلا تلفن جدید، موبایل جدید این شکلی خواهد بود. اون چیزی که ناگزیر بوده چیه؟ تلفنه. خود تکنولوژی تلفن، حتی موبایل هم نه، تلفنی که یه چیزیه که ما اینطوری با هم صحبت میکنیم از فاصله دور، اون اینویتیبل بوده. میگه من میخوام اونا رو پیش بینی کنم، نه محصولاتی رو که حالا ممکنه توی اون روند به وجود بیان. یکی از اونایی که اول ازش صحبت میکنه اسمش رو میذاره کاگنیفاینگ، هوشمندسازی تقریبا. میگه یه چیزی رو گرفتن و هوشمندش کردن. مثالی هم که میزنه نظیر میکنه این رو به الکتریفاینگ. میگه که یه زمانی وقتی که برق همه گیر شده بود، کالا شد، الکتریسیته تبدیل شد به کالا و در دسترس همه بود، همه میتونن برن بخرنش. یک روند تکنولوژی این بود که یه چیزی رو که وجود داره بگیریم برقیش کنیم. اتو هست داره کار میکنه، حالا برقیش کنیم. موتور هست، حالا بگیریم برقیش کنیم. ماشینای مختلف، تجهیزات مختلف، اینا همه دونه دونه الکتریفای شدن. بعد میگه که روندی هم که من میبینم اینه که با هوش مصنوعی که تکنولوژی جدیده، با تبدیل شدن این به کالا، روندی که ما مشاهده کنیم اینه که همه چی دونه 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 کاگنیفای بشن. یعنی هی
محصولات رو، چیزایی رو که وجود دارن، داره کار انجام میشه به روش‌های مختلف، اینا رو یه کسی، یه استارتاپی، یه شرکتی ورداره اینو AI رو بهش اعمال کنه، این هوشمند بشه. هوشمند بشه یعنی چی؟ یعنی که بتونه یاد بگیره، بتونه خودش رو تطبیق بده با شرایط جدید، اداپت کنه خودش رو. کارهایی که ما فکر می‌کردیم قبلا که فقط انسان میتونه بکنه دیگه، اینا رو این بتونه انجام بده. مثل چی؟ مثل ماشین، مثل اتومبیل که الان هوش مصنوعی میتونه ماشین رو برونه بهتر از احتمالاً اونطوری که ما میتونیم برونیم به زودی. مثل اینکه هوش مصنوعی میتونه راحت برای ما فیلم انتخاب کنه، احتمالاً بهتر از اینکه خودمون بتونیم انتخاب کنیم. اگه الان نتونه بکنه بعداً به زودی میتونه بکنه. موزیک میتونه بهمون پیشنهاد بده. مثل داستان آلفاگو، یه بازی رو میذاری جلوش، بازی میکنه بدون اینکه چیزی بهش گفته باشی، انقدر بازی میکنه که کم کم یاد میگیره، یعنی یاد گرفتن و یاد گرفته و بعد توی همون بازی مهارتش انقدر زیاد میشه که دیگه مثلا مغز انسان نمیتونه به اون مهارت برسه. خیلی ساده، هوش مصنوعی همچین چیزیه. یاد گرفتن رو بلده، تطبیق دادن و وفق دادن خودش با شرایط رو بلده و میتونه خودش رو عوض هم بکنه. دکتری که مثلا مجهز به هوش مصنوعیه میتونه تصمیماتی بگیره بهتر از تصمیماتی که یک دکتری که فقط مجهز به هوش خود انسانه میتونه بگیره. به زودی، اگر الان نمیتونه بگیره به زودی میتونه بگیره. روند رو داریم دربارش صحبت میکنیم دیگه. بعد حرفی که کوین کلی میزنه اینه که الان در دنیای ما، در بیزنس، در علم، یک مسائل و مشکلاتی هست که مغز ما نمیتونه حلشون کنه. برای مغزای ما، نه اینکه بگم مثلا سطحش بالاست، جنس پیچیدگیش حداقل اینکه یه طوریه که مغز ما نمیتونه حلش کنه. امید اینه که اینها رو هوش مصنوعی بتونه حل کنه. به خاطر اینکه اون مغز دیگه اینطوری نیست که فقط توی یک زوایایی، فقط در یه چیزای خیلی خوب باشه. اون مغزیه که میتونه در زوایای خیلی زیادی خیلی خوب باشه. این دونستنش به چه درد ما میخوره؟ به این درد ما میخوره که خیلی میشنوی که آره هوش مصنوعی که میاد ما بیکار میشیم، آدما بیکار میشن، این کارو میدن به ربات، اون کارو میدن به ربات. این درست هست و درست نیست. ما توی اپیزودهای دیگه بی پلاس هم از این صحبت کردیم که این روندیه که تکرار میشه دیگه. همش تجهیزات، ماشین، تکنولوژی پیشرفت میکنه، یه سری کارهای رو از آدمیزاد میگیره، یه سری کارهای جدید پیش میاد. اما نکتهش چیه؟ نکتهش اینه که اون آدمیزادی موفق میشه تو بازار کار آینده که بتونه با تکنولوژی جدید کار کنه. شما اگر یه آدمی بودی در صنعت کار میکردی قبلا، مثلا چرخ خیاطی درست میکردی، بعدن که تولید چرخ خیاطی مکانیزه شد، تو نمیتونستی با ماشین‌های جدید کار کنی، آره شغلتو از دست میدادی. اما اگه میتونستی با ماشین کار بکنی، شغل برات بود و میتونستی شغل بهتر هم بگیری. پس در آینده وقتی که AI گسترش پیدا میکنه، کاربردش و همه جا میاد، اون کسی میتونه در کار موفق باشه که بتونه در کنار و با کمک هوش مصنوعی کار کنه. روند دیگری که کوین کلی ازش صحبت میکنه اینتراکشنه. میگه که اینتراکشن هم یک زمینه‌ایه که توش کار زیاد داره میشه. خیلی کلی حرفا، ولی یک فریمی میده که توی اون فریم بتونیم فکر کنیم. تهش هم همین VR و Augmented Reality و همین Mixed Reality و همین چیزایی که زیاد اسمشو میشنویم. ولی قصه اینتراکشن چیه؟ باز دوباره برگردیم بخوایم خیلی سادهشو بگیم. شما الان با موبایل چطوری تعامل میکنی؟ اینتراکشنت رو انجام میدی با دست دیگه. ما اینطوری داریم با موبایلمون فرمون میدیم، با دست اینو میگیریم، میگیم اینجا رو بزن، اونجا رو بزن، اینجا رو بزن. روش‌های دیگه هم هست. صوتی دستور میدیم. دستور صوتی میدیم، میگیم اینو باز کن، اینو ببند، اینجا برو، اینجا نرو. اینا روش‌های اینتراکشن ماست. اینا هی گسترده میشه. بعد کم کم مثلا با همین عینک‌های واقعیت مجازی یا با تجربه‌های مجازی دیگه، اینایی که خورده قاطی با واقعیت، اینایی که دستتو تکون میدی فرمون میدی، اینی که با حرکت چشم فرمون میدی و حالا چیزای پیچیده‌تر و یا حتی ساده‌ترش. حرف ولی اینا در چارچوب چیه؟ در چارچوب اینتراکشن. یک روندی که ما خواهیم دید اینه که تعامل، اینتراکت کردن با ماشین هی ابعادش گسترده بشه، دقتش هم هی بره بالا، هی راحت تر هم بشه. دیگه به صورت کلی باشه، لازم نباشه که ما ابزار رو بگیریم دستمون مثل موبایل و اونجا اینتراکت کنیم، ما فرمون بدیم و مثلا یک کاری انجام بشه برای ما. سوار ما باشه یا ما بپوشیمش مثل مثلا ساعت یا مثل عینک و تعاملمون اونطوری انجام بشه. این
به کدوم سمت میره؟ این به اون سمت میره که اون وقت تو اینترنت رفتن دیگه فقط مثلا فیلم دیدن نیست. شما با اینترنت فقط موزیک گوش نمیدی. اینترنت میشه یه چیزی رو تجربه کردن. یعنی تو میتونی غرق یه تجربه‌ای بشی. مثلا تجربه فرض کن قدم زدن تو جنگل آمازون، یا مثلا تجربه نشستن توی یه کنسرتی، یا اون چیزی که حالا خیلی ممکنه در دسترس تر باشه برامون توی این دوران کرونا یه مقداری شبیه شده یا تجربه کرده باشیم یا دیده باشیم، یه سری جلساته، یه سری سمیناراست که بعضیاش دیگه داره اینطوری برگزار میشه که احساس میکنی کمابیش، نه اینکه دقیقاً انگار تو سالن نشستی، ولی خیلی فرق میکنه با اون چیزی که مثلا 2 سال پیش از جلسه ویدیویی تصور میکردی. این نشون دهنده اینه که اینتراکشن داره در یه مسیری میره. باز میبینید کوین کلی پیشگویی و پیشبینی اینطوری نمیکنه که این میاد اون میاد این ابزار میاد. داره میگه که این روند یه روندیه که شما توش پیشرفت خواهید دید. پس اول کاگنیفاینگ بود، دومی اینتراکشن بود، سومی رو که من اینجا دربارش صحبت میکنم اکسسه. اکسس چیه؟ سادهش همون چیزیه که شما توی اوبر و مشابهات ایرانی اوبر مثلا میبینی. این که آقا لازم نیست شما ماشین داشته باشی، خانم شما لازم نیست حتما ویلا داشته باشی، شما لازم نیست فیلم‌ها رو همه رو داشته باشی، مالکیت اونقدر مهم نیست. چیزی که شما لازم داری دسترسی بهشه، اکسس بهشه، نه مالکیتش. مالکیتش هزینه داره، ماشین حالا باید کجا پارک کنم، تعمیر کنم، نگهداری کنم، تمیز نگه دارم، بنزین بزنم، فلان کنم. اینا لازم نیست. چرا این هزینه ها رو بکنی؟ شما میخوای هر وقتی که لازم داشتی از هر جایی که خواستی به هر جایی که خواستی بتونی با ماشین بری. درسته؟ خب اون سرویس رو من بهت میدم، اکسس به اون سرویس رو من بهت میدم. شما میخوای ویلا داشته باشی یه جای خوبی دیگه، یا هر جایی که میخوای بری دیگه، من بهت دسترسی به اون رو میدم. تو میخوای موزیک همیشه بتونی موزیکایی که دوست داری گوش کنی، خب بیا میتونی هر وقت خواستی گوش کنی. لازم نیست مال تو باشه. این خیلی تبعات داره. خیلی چیزا رو تو صنعت موزیک عوض کرده و میکنه، تو صنعت فیلم عوض کرده و میکنه. اما نکته کلیدیش اینه که مالکیت مهم نیست. اون چیزی که مهمه دسترسی داشتن. حرف کوین کلی هم اینجا اینه که اکسس یکی از روندهاییه که تغییر شما در آینده نزدیک خواهیم دید. 12 تا از اینا رو آقای کوین کلی توی کتاب اینویتبل میگه. توی سخنرانی‌های دیگه هم چند تاشو به مناسبت این طرف و اون طرف گفته. من اینجا فقط 3 تاش رو گفتم به عنوان نمونه. توی یوتیوب میتونید ویدیوهایی که خودش اینا رو توضیح میده ببینید. توی پادکست بی پلاس هم ما چند تاشون رو توی خلاصه کتاب آینده نزدیک تعریف کردیم. من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاسه. من اینجا درباره کنجکاویام صحبت میکنم و درباره چیزایی که توی کتابا و این طرف و اون طرف خوندم و برام جالب بودن.